سوالای شوهر خواهر یعنی پادشاه یزنه از جمله خویشاوندان که به وسیله رحم الله امر کرده است داخل می شود یا نه؟ بله، شوهر خواهر یعنی پادشاه و یزنه از جمله خویشاوندانی که شریعت به نیکی کردن و پیوست کردن علاقه با آنها امر کرده است. پیامبر علیه السلام چه خیلی که در صحیح مسلم آمده است که شما به نزدیکی یک زمینی را فتح میکنید، یعنی مصر را، پس من وصیت میکنم که به اهل آنها نیکی کنید برای آنکه آنها همراهی ما رابطه خداوندگی دارند گفتند. یعنی جهت خدا از جانب شریعت مطلوب است که انسان با آنها نیکی کند و طرف خدا از جمله خویشاوندان می شود. بنابراین اگر شما با آنها رفت و آمد را پیوست کنید، این از جمله پیوست کردن رفت و آمد با خویشاوندان حساب می شود. والله اعلم.